سلام دوستای عزیزم، به کانال خودتون خوش اومدین. امیدوارم که از تماشای این ویدیو لذت ببرید. اینجا شهرک غرب تهرانه و در این ویدیو من شما رو با این مرکز خرید لوکس و مدرن یعنی کوروش مال آشنا میکنم. مرکز خرید کوروش یکی از بهترین مراکز غرب تهرانه و امکانات بسیار زیادی داره. به طور مثال 7 طبقه پارکینگ طبقاتی داره که در طبقات زیر همکف قرار گرفتن. این مال جذاب یکی از بزرگترین و مدرنترین سالن‌های سینمایی ایران رو داره که شامل 12 سالن چند منظوره سینما، کنسرت و آمفی‌تئاتر با ظرفیت 3200 صندلیه. در کوروش مال بیش از 500 واحد تجاری فعالیت میکنن و انواع برندها محصولاتشون رو عرضه میکنن. مرکز خرید کوروش مال با مساحت 9500 متر مربع در 18 طبقه ساخته شده. ساخت این مال 5 سال طول کشیده و در سال 93 شمسی به بهره برداری رسید. ساعت کاری کوروش مال همه روزه از ساعت 11 صبح تا 11 شب و روزهای آخر هفته تا 12 شب هم فعالیت دارن. در این ساعات شما میتونید از امکانات خوبی مثل سینما، شهربازی، فودکورت، پارکینگ و بخشای تجاری استفاده کنید. ایستگاه مترو ارم سبز در خط 4 و ایستگاه مترو شهید ستاری در خط 6 مترو تهران به این مرکز خرید نزدیکن و بعد از پیاده شدن از طریق تاکسی و اتوبوس میتونید به کوروش مال برسید.
دوستای عزیزم، ممنون که از من حمایت میکنید. اگر به سفر و قدم زدن در تهران علاقه دارید لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید تا در سفرهای بعدی هم همراه من باشید.